سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه خوب و خوش و سلامت باشید. عزیزان، امروز اومدیم به یکی از شهرهای استان آذربایجان غربی، شهرستان سلماس. بریم به اتفاق یه پیاده روی توی بازار شهر سلماس داشته باشیم. سلماس یکی از غربی ترین شهرستان‌های ایرانه که یک طرف از مرزش رو مرز کشور ترکیه تشکیل میده. شهر سلماس اولین شهر شطرنجی ایران و یکی از شهرستان‌های استان آذربایجان غربی. سلماس تو قسمت شمالی استان آذربایجان غربی هستش و حدوداً 90 کیلومتر با مرکز استان آذربایجان غربی که ارومیه هست فاصله داره و از قسمت شمال با شهرستان خوی هم مرزه. شهر سلماس حدوداً 100,000 نفر جمعیت داره، ولی با روستاهاش تقریباً جمعیتش به 200,000 نفر میرسه. بر اساس کاوش‌های باستان شناسی انجام شده در تپه‌های باستانی اطراف شهر سلماس که در سال 1371 انجام شده، قدمت تمدنی سلماس به حدود 9000 سال قبل میرسد. سلماس علاوه بر پیشینی تاریخی چندین هزار ساله خود، یکی از شهرهای مهم آذربایجان در تاریخ تحولات سیاسی ایران بوده است. مردم سلماس از دیرباز نقش عمده‌ای در تحولات کشور ایفا کردند و سلماس یکی از مراکز اصلی فعالیت مشروطه خواهان در دوران مشروطه بوده است. عزیزان، امیدوارم تا اینجا از ویدیوی شهر سلماس خوشتون اومده باشه. ممنون میشم که لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و کامنت های زیباتون رو برای ما ارسال بکنید.
از جمله مهمترین جاذبه‌های گردشگری سلماس میتوان به آبشار خرخرا، کلیساهای هفتوان، قلعه چهری، قلعه گارنیارخ، دره زولاچای، تالاب چیچک، دره تمر، آب گرم ایستیسو، سنگنگاره خان تختی نام برد. تپه اهرنجان یا گلتپسی به عنوان یکی از نخستین سکونتگاه‌های بشری در ایران شناخته می‌شود و ظرفیت منحصر به فردی برای مطالعات و کاوش‌های باستانشناسی داراست.
دوستان عزیز، به پایان ویدئوی پیاده‌روی در شهرستان سلماس رسیدیم. امیدوارم از ویدئوی تهیه شده از شهر سلماس خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. منتظر کامنت های زیباتونم هستیم. سپاسگزاریم که از ما حمایت میکنید. به امید ویدیوهای زیباتر و جذابتر از تمام نقاط ایران.